بیشتر مواقع می‌خوایم خلاصه وظیفه‌ها رو ببینیم تا درک بهتری داشته باشیم از اون چیزی که در کل پروژه داره اتفاق میفته. ولی گاهی از مواقع تنها می‌خوایم وظایف رو ببینیم، به این دلیل که برای مثال می‌خوایم منابع رو تخصیص بدیم یا میزان پیشرفت رو بررسی بکنیم. در این مواقع وجود سطرهای خلاصه وظیفه باعث میشه که نما طولانی‌تر بشه و کار ما سخت‌تر بشه. مورد دیگه‌ای که می‌خوایم در این ویدیو بررسی بکنیم کدهای WBS. کد ورک بریکداون استراکچر یا کد شکست پروژه به شکل یکتا برای هر وظیفه مشخص میشه و به صورت پیش‌فرض در نرم افزار مایکروسافت پراجکت آوتلاین نامبر در این ستون قرار میگیره. شما میتونید برای هر وظیفه یک کد WBS سفارشی ایجاد بکنید و تعریف بکنید که در هر سطح این کد چطور نمایش داده بشه. برای نمایش عدم نمایش خلاصه وظیفه سامری تاسک شما باید به سربرگ فرمت بیاین. با کلیک روی فرمت به این سربرگ میایم. برای گزینه سامری تاسک کلیک می‌کنیم. در صورتی که این تیک وجود داشته باشه شما سامری تاسک ها رو در تیبل یا جدول سمت چپ خواهید داشت. در صورتی که من این تیک رو بردارم همونطوری که می‌بینید همه سامری تاسک ها حذف میشن و شما تنها وظایف رو می‌بینید. من دوباره سامری تاسک رو میزنم تا همه خلاصه وظیفه‌ها برگردن. گزینه دیگه که در این نوع وجود داره پروژکت سامری تاسک هست یا خلاصه وظیفه پروژه. در اینجا با زدن این دکمه یک سطر با آیدی 0 همینطور که می‌بینید در ستون آیدی این 0 به پروژه شما اضافه میشه و شما میتونید توسط این ابزار مقادیر کلی پروژه رو مشاهده بکنید. برای مثال مدت زمان کل پروژه، تاریخ پایان پروژه طبق برنامه و هزینه‌های کلی اون. در صورتی که می‌خواید گزینه رو مشاهده نکنید میتونید این تیک رو بردارید. مورد بعدی که در این ویدیو می‌خوایم بررسی کنیم کدهای WBS. برای مشاهده کد WBS باید ستون رو به نما اضافه بکنیم. برای اضافه کردن یک ستون روی یکی از این سربرگ‌ها یا یکی از این سرستون‌ها رایت کلیک می‌کنیم و گزینه اینسرت کالم رو کلیک می‌کنیم. در اینجا لیستی از کلیه فیلدهایی که در نرم افزار MS به صورت پیش‌فرض تعریف شده رو مشاهده می‌کنیم. با فشردن دکمه W همه فیلدهایی که به W شروع میشن میان، گزینه WBS رو انتخاب می‌کنیم. ستون WBS اضافه شد. همونطور که مشاهده می‌کنید هر وظیفه بر اساس سطحی که داره و شماره یا ترتیبی که در اون سطح داره یک کدی رو به صورت یکتا به خودش تخصیص داده. کد WBS این فایده رو داره که در صورتی که شما دو وظیفه همنام در پروژه داشته باشین به خاطر اینکه کد WBS اون متفاوته میتونید محل قرارگیری اون رو در طرح پروژه تشخیص بدین و مشخص بکنید که این وظیفه دقیقاً کدوم یکی از اون وظیفه‌های همنامه. برای ایجاد کردن یک کد WBS سفارشی یا کاستوم شما باید به سربرگ پراجکت بیاین، روی WBS کلیک بکنید و گزینه دیفاین کد رو باز بکنید. همونطور که این پنجره به اسم WBS کد دفینیشن باز میشه که در اینجا میتونید کد سفارشی خودتون رو تعریف بکنید. بذارین گزینه‌هایی که در این پنجره وجود داره رو با هم بررسی بکنیم. گزینه اول پروژه کد پریفیکسه یا پیشوند کد پروژهتون. در صورتی که پروژه شما یک زیر پروژه از یک پروژه بزرگتر هست، شما میتونید یک کد به این پروژه تخصیص بدید. در این حالت پروژه شما از بقیه پروژه‌هایی که کدهای مشابه دارن مجزا میشه و مشخص. در صورتی که پروژه شما یکتا هست و شما پروژهتون وابستگی دیگه با بقیه پروژه‌ها نداره، نیازی نیست که این کد رو وارد کنید. برای مثال من آفیس موو رو در اینجا وارد میکنم. لطفاً توجه بکنید که در این فیلد فارسی تایپ نکنید چون کد شما در هم میریزه. در قسمت کد ماسک شما میتونید تعریف بکنید که در هر سطح از کد WBS تون عدد، حروف بزرگ یا کوچیک یا ترکیبی از اونها باشه. با کلیک روی این فلش میتونید ببینید که اینجا کد سطح اول من شماره میتونه باشه، حروف بزرگ، حروف کوچک و یا ترکیبی از اونها. علامت اوردر که در مقابل سه گزینه اول قرار داره به این معناست که نرم افزار به صورت خودکار ترتیب عددها و یا حروف رو مشخص میکنه و اونها رو در کد WBS وارد میکنه و در حالت چهارم که ترکیبی هست نرم افزار این کار برای شما انجام نمیده. خب بزنید یک کد سفارشی برای این پروژه بسازیم. برای سطح اولمون از عدد استفاده میکنیم. گزینه بعدی که در اینجا مشاهده میکنید ستون لنس یا طول هستش. در ستون لنس شما تعداد کاراکترهای این سطر رو میتونید مشخص بکنید. در صورتی که این گزینه انی باشه، خود نرم افزار تصمیم میگیره که تعداد حروف چقدر باشه. گزینه بعدی سپریتور یا جدا کننده هست. شما میخواین این حروف یا اعدادی که در سطوح مختلف وجود دارن و در کنار هم قرار میگیرن تا کد WBS شما رو بسازن، با چه کاراکتری از هم جدا بشه. به صورت پیش‌فرض نقطه انتخاب شده، شما میتونید از خط تیره، علامت به علاوه یا ممیز استفاده بکنید. من در اینجا از نقطه استفاده میکنم. برای سطح بعدی ما از حروف بزرگ استفاده میکنیم. طول اون رو 3 قرار میدیم و جدا کننده همچنان نقطه. برای سطح سوم از حروف کوچیک استفاده میکنیم. باز هم با تعداد 3 تا.
و در نهایت برای سطر آخر باز از شماره با طول 2. گزینه‌های دیگه‌ای که در پایین این جدول قرار دارن، یکی Generate WS Code for New Task که در صورتی که این تیک خورده باشه کد جدیدی برای هر وظیفه جدید به صورت خودکار ایجاد میشه. در غیر این صورت شما باید به صورت دستی به نرم افزار بگین که برای وظیفه‌های جدیدی که در داخل پروژه درج شدن یا به پایان اون اضافه شدن کدی رو ایجاد بکنه. تیک بعدی وریفای میکنه یا تایید میکنه که شما این کدهایی که ایجاد میکنی در سرتاسر کل پروژهتون یونیک یا یکتا هست. در صورتی که این تیک رو بردارید ممکنه 2 کد مشابه در طول پروژهتون ایجاد بشه و باعث سردرگمی یا گم شدن وظایف بشه. در این قسمت بالا کد پریویو رو می‌بینیم یا یک پیشنمایشی از کدی که برای ما ایجاد میشه. همونطوری که می‌بینید با آفیس موو که همون پیشوند کد پروژه‌مون بود شروع میشه. عدد 1 نشون دهنده کاراکتر سطر اوله، 3 حرف با حروف بزرگ داریم، 3 کاراکتر با حروف کوچک و در نهایت 2 کاراکتر عددی در پایان اون. با زدن اوکی همینطور که می‌بینید این کد یکتا برای کلیه وظایف ایجاد خواهد شد. در صورتی که شما جای وظایف رو عوض بکنید ممکنه کد اونها عوض نشن. بذارین امتحان بکنیم. در صورتی که من انتخاب محل رو به بالاتر از تعیین تغییرات لازم در محل تغییر جا بدم کد WS اون همچنان 3 خواهد بود و کد 2 به زیر اون رفته. در صورتی که بخواید این ترتیب دوباره چیده بشه از سر توسط نرم افزار شما باید به قسمت WBS بیاین و گزینه رینامبر رو کلیک بکنید. در اینجا با زدن اوکی همه عددها و ترتیب‌ها دوباره درست خواهند شد. پس در این ویدیو مشاهده کردیم که میتونیم سامری تاسک پروژه یا وظایف رو در حالت نمایش قرار بدیم یا اونها رو به دلایلی موقتا حذف کنیم. نکته بعدی که در این ویدیو بررسی کردیم این بود که میتونید ستون WS رو به طرح خودتون اضافه بکنید و یک کد WS دلخواه برای پروژه خودتون ایجاد کنید.